دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. امروز یک خاطره عجیب از شهریار شاعر رو براتون تعریف میکنیم. حالات روحی متفاوت و غریب شهریاری که در عشق دنیا به کامش پیش نمیره و براش کار به جاهای باریک کشیده میشه. اسم این ویدیو چرا شهریار قصد خودکشی داشت؟ شهریار و گوهرفروش. مطابق هر سال 13 نوروز آماده و مجهز به منزل شهریار روان شدم تا به همراه ایشان به دشت و کوه بزنیم و این آیین فرح بخش رو گرامی بداریم. استاد هم به نگه داشتن حرمت آیین‌های ملی علاقه زیادی داشتند. بعد از تهیه ساز و برگ لازم به راه افتادیم. زیبایی‌های بهاری اطراف تبریز با هوای خنک، هجوم مردم به دشت‌ها و کوه‌ها و باغ‌ها، شادی و بازی بچه‌ها و پایکوبی جوانان، جلوه‌های گوناگون و مطبوعی را به همراه داشت. اما نمی‌دانم چرا استاد صحبت را این چنین آغاز کردند. 13 نوروز سال 1309 بود. چند تن از دوستان و هنرمندم، آقایان سعادتمند، فرخ، سلیمی و قدیری، صبح آمدن منزل و گفتند که برخیز بزنیم بیرون، از هوای جانبخش بهاری جانی تازه کنیم. با اینکه دوستان همگی صمیمی و اهل هنر بودند، اما اون روز حال بیرون رفتن نداشتم. اصلاً حوصله نداشتم. عذر خواستم. پافشاری دوستان در من اثر نکرد. از ایشان خواستم مرا تنها بگذارند. بالاخره دیدن چاره ای نیست، ناچار تسلیم شدند. دوستان و هنرمندم مایوسانه مرا ترک کردند. من ماندم و یک دنیا خیال. سخت بیقرار بودم. از طرفی صبا گفته بود که می آید، اما نیامده بود. پدرم کو؟ مادرم کجا رفت؟ تحصیلاتم چه شد؟ چرا پری به وعده‌اش عمل نکرد؟ چرا پدرش ناجوان مردانه رفتار کرد؟ چرا دخترش را به زر و سیم فروخت؟ من کجا و تبعید نیشابور کجا؟ مرا چه به کارمندی بانک کشاورزی و هزاران خیال از این قبیل. مانند دیوی فضای خیالم را اشغال کرده بود. نزدیک بود خفه شوم. بلند شدم و بیرون زدم. به طرف دروازه دولت رفتم. آن موقع‌ها تهران اینطور کشنده نبود، بزرگ نبود. شهری دلباز و روح افزا بود. هنوز خیالاتم رهایم نکرده بود. همانطور با آنها در ستیز بودم که به ناگاه او جلوی چشمانم ظاهر شد. پری بود. بله، پری بود. دست در دست بچه‌اش روبروی هم قرار گرفتیم. هر دم آید غمی از نو به مبارک بادم. لحظاتی به همدیگر خیره شدیم. او رد شد، اما من میخکوب شدم. سرم گیج رفت. زیر درختی نشستم. اندک اندک آرام گرفتم. آهی کشیدم و طبعم به همراه اشکم سرازیر شد و شروع کردم به نوشتن. گوهرفروش. یار و همسر نگرفتم که گرو بود سرم. تو شدی مادر و من با همه پیری پسرم. تو جگرگوشه هم از شیر بریدی و هنوز من بیچاره همان عاشق خونین جگرم. خون دل میخورم و چشم نظر بازم جام. جرمم این است که صاحب دل و صاحب نظرم. من که با عشق نراندم به جوانی هوسی، هوس عشق و جوانی است به پیران سرم. پدرت گوهر خود را به زر و سیم فروخت، پدر عشق بسوزد که در آمد پدرم. عشق و آزادگی و حسن و جوانی و هنر، عجبا هیچ نیرزید که بی سیم و زرم. هنرم کاش گره بند زر و سیمم بود که به بازار تو کاری نگشود از هنرم. 13 را همه عالم به در امروز از شهر، 13 را همه عالم به در امروز از شهر. من همان 13ام که از همه عالم به درم. تا به دیوار و درش تازه کنم عهد قدیم، گاهی از کوچه معشوقه خود می‌گذرم. تو از آن دگری رو که مرا یاد تو بس، تو از آن دگری رو که مرا یاد تو بس. خود تو دانی که من از کان جهانی دگرم. از شکار دگران چشم و دلی دارم سیر، شیرم و جوی شغالان نبود آب خورم. خون دل موج زند در جگرم چون یاقوت، شهریارا چه کنم لعلم و والا گوهرم. دیدن او و سرودن این غزل هم در زدودن افکار و اوهام از ذهنم مؤثر واقع نشد.
خودم را به بالای کوهی رساندم. مصاحبت و دوستی صادق هدایت در روح من تأثیر گذاشته بود. چه بزرگ بود هدایت. او واقعیات عریان جامعه را دیده بود. او فاجعه عظیم جامعهش را به خوبی احساس کرده بود. افکار او برایم جالب بود. خلاصه بالای کوه رسیدم و قصد کردم که خودم را به درد پرتاب کنم و از این همه بدبختی و شرمندگی نجات یابم. کاملا متمرکز و مصمم به خودکشی بودم که ناگهان دستی بازویم را گرفت. بدون اینکه حرفی بزند مرا کشید و با خود برد. من هاج و واج مانده بودم. تقاضا کرد به چادرش بروم. او یک چوپان بود. با التماس مرا به چادرش برد و شروع کرد به نی نوازی. خیلی خوب نی می نواخت. بعد شروع کرد به قصه پردازی. قصه های شیرینی برایم نقل کرد. بدون اینکه از تصمیم من با خبر باشد گفت روزی گوسفندان را می چراندم. عصر بود. دیدم خوابم می آید. گفتم چرتی بزنم. خوابی سنگین کردم. وقتی بیدار شدم دیدم 5 رأس از گوسفندانم نیست. نگو گرگ سگ‌ها را فریب داده و گوسفندها را کشته بود. از ترس ارباب میخواستم خودکشی کنم. ناگاه از دور کسی ظاهر شد و نزدیکتر آمد. خریدار یکی از گوسفندان به هر قیمتی بود. گوسفندی برداشت و پولی دست من گذاشت و رفت. وقتی پول را شمردم دیدم پول 6 گوسفند را به من داده است. با خود قرار گذاشتم که به ارباب بگویم که راهزنها ریختند و 6 گوسفند را به زور از من گرفتند و این پول را به من دادند. وقتی پول را در دست ارباب گذاشتم، ارباب آن را شمرد و خوشحال شد. شکر خدا را به جای آوردم. گفته آن پیرمرد خوش‌سیما به یادم آمد که اگر خدا از جایی بندد، از جایی دیگر باز می‌کند. هرگز نباید از لطف خدا ناامید شد. داستان چوپان مرا از تصمیمم منصرف کرد. از او خداحافظی کردم و به پایین آمدم. شب شده بود. به منزل رسیدم. چیزی نخورده بودم. فنجانی چای خوردم و سیگاری آتش زدم و یار شب‌های تارم را در آغوش گرفتم. نوای هر مزرا، ضربه‌ای بر پیکر هیولای خیال اهریمنی و زخمه‌ای برای تسکین زخم‌های دلم بود. جویبار اشک روان از چشمه طبعم ستارم را تا سپیده سحر به ترنم واداشت. در اینجا به انتهای یک خاطره دیگه از شهریار ملک سخن میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه و تونسته باشیم کمی شما رو به دنیای ساده‌تر و بی‌ریاتر ایران قدیم ببریم. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.